به نام انسان بخشنده و مهربان. من بابک اسماعیل زاده فعال، برادر جانباخته راه آزادی ایران مریم اسماعیل زاده فعال هستم که در تاریخ 15 دسامبر سال جاری در اثر شلیک 3 گلوله به سینه‌اش در خیابان نیاوران تهران و توسط نیروهای سرکوب رژیم ایران کشته شد. به عنوان یک فعال سیاسی مخالف رژیم ایران که سالهاست در خارج از کشور مبارزه می کند و کمپین های بسیاری برای نجات جان عزیزان در بند در ایران و در کنار دیگر دوستان انجام داده است، ابتدا فرا رسیدن سال نو مسیحی را به مسیحیان دنیا و به خصوص ایرانیان مسیحی تبریک می گویم و امیدوارم در سال جدید حکومت ظلم، سرکوب و جنایت حاکم بر ایران برچیده شود. همانطور که همگی می‌دانید این اولین ویدیو من است، چرا که پس از کشته شدن خواهر نازنینم به این نتیجه رسیدم که مبارزه به غیر از خیابان باید در سوشیال مدیا هم جریان داشته باشد و به این خاطر از این پس هفته 2 ویدیو با شما به اشتراک خواهم گذاشت و از شما دوستان گرامی درخواست می‌کنم که آنها را با دیگران به اشتراک بگذارید. اولین سخنم را در مورد شعار محوری زن، زندگی، آزادی آغاز می‌کنم و اینکه چرا قسمت دوم این شعار یعنی مرد میهن آبادی ارتجاعی است. من از اولین کلمه این شعار یعنی زن شروع می‌کنم. زن یعنی هستی بخش که حتی مردان را نیز در بر می‌گیرد، چرا که ما مردان به دلیل یک نقص کروموزومی مرد شده ایم. بنابراین کلمه زن در این شعار در برگیرنده مرد نیز می باشد. بخش دوم این شعار یعنی زندگی همان حرارت و گرماست که به وسیله زن و مرد هر دو میسر می شود که نقش زن در آن کلیدی است. و اما بخش سوم شعار یعنی آزادی دقیقاً وقتی شدنی است که زن آزاد باشد تا بتواند زنان و مردان آزاده را پرورش دهد. بنابراین این شعار به تنهایی کامل است و نباید با شعار ارتجاعی مرد میهن آبادی به کار رود. حالا چرا قسمت دوم این شعار ارتجاعی است؟ چون در این شعار این تنها مرد است که از میهن حراست می کند و کار آبادانی با اوست، نه با زنان، و این متناقض با اصل برابری زن و مرد است. مطلب دومی که میخواهم با شما در میان بگذارم در مورد ائتلاف خارج از کشور است. برای ایجاد این ائتلاف باید بگویم که در داخل ایران و بین سیاسی های مستقل صورت میگیرد و افراد سیاسی مستقل خارج از کشور فقط به عنوان سخنگوی یک یا چند فرد سیاسی داخلی میتوانند باشند که صدای داخل را بتوانند به پارلمان های دولت ها و سازمان های بین المللی برسانند، چرا که آنها خواسته مردم ایران در داخل هستند. بنابراین این ائتلاف که قرار است میان ورزشکاران، هنرمندان، دندانپزشکان، خبرسازان و رضا پهلوی وابسته به سلطنت پدرش باشد، نمایندگان شایسته‌ای برای مردم ایران نیستند. یادمان باشد ما به خاطر ناآگاهی خودمان در سال 57 به فرد و یا افراد ناشایسته اجازه دادیم که 44 سال بر ما حکومت کنند و آن شد آنچه که نباید میشد. ما پس از 44 سال دیگر نباید خمینی دیگری را در ما ببینیم که آن را دولت‌های غربی و به خصوص آمریکا و فرانسه به خورد ما دادند. بر ما مردم لازم است که چه در خارج و چه در داخل کشور شعور انقلابی را جایگزین شعور انقلابی کنیم تا دوباره اشتباه گذشته را انجام ندهیم. ما از این پس باید سعی کنیم در هر کاری از افراد شایسته و آگاه به همان امور استفاده کنیم تا خواسته های ما را عده‌ای به نفع خود مصادره نکنند و با باندبازی و مافیا بازی دوباره ما را به چاه دیگری نیندازند که اکنون نیز در داخل خارج کشور شاهد همین باندها و مافیاها هستیم.
مطلب سوم و آخر این که بیاییم و هر بیانیه و یا دادخواستی که در جامعه مطرح شد را بدون مطالعه و درک قبلی امضا نکنیم. شاید درون آن حکم اعدام خودمان باشد. ما خارج کشوری ها که در دولت ها و حکومت های شبه دموکراسی زندگی کرده ایم میدانیم که برای انجام دادن هر کاری باید مشورت کنیم و حتی باید وکیل رسمی مناسبی پیدا کنیم تا فریب نخوریم، اما جملگی میدانیم که باز ممکن است گول بخوریم. پس چرا در مورد بیانی ها و یا دادخواست ها آنقدر سهل انگار و به قولی با شور انقلابی جلو می رویم؟ مگر ما بعد از 44 سال زندگی در خارج از کشور هنوز باید یکی با چوب بالای سرمان باشد و یا اینکه اصلا چوبی بالای سر ما نیست، ولی چون ما عادت کرده ایم باید بدون مطالعه و از روی بت پرستی، شهرت، قدرت و یا چشم همچشمی هر چیزی که در مقابل ما میگذارند را سند بزنیم. شاید آن سند خودفروشی ما باشد. گرامیان، در سال جدید من برای شما آرزوی آگاهی که با مطالعه به دست میآید را دارم و امیدوارم سخنان امشب من تلنگری بر افکار گذشته شما باشد. به امید ایران آزاد و دموکرات پاینده باشید.